سلام و عرض ادب دارم بیننده های عزیز. فکر میکنم جلسه 5 یا 6 باشه. آموزش کاربردی کوبیده رو داریم. همیشه جز آموزش های جذاب بوده. خوشحالم که میتونم این خدمتی بهتون بکنم. ادامه میدیم. تورنتو کانادا هستیم با دوستان عزیزمون. امروز با گوشت گوساله میخوام یه کوبیده خیلی خوشمزه و بدون بو درست بکنیم. اسپانسر خوبمون رو داریم، کمپانی آکروشف. تمام محصولات کامرشیال رستورانا رو تهیه میکنن، خدمات خیلی خوبی دارن. ما تمام محصولاتمون رو از اون خریداری کردیم. قابلمه های نچسب، چرخ گوشت، دستگاه های کباب زن، کباب گیر، هر چیزی که فکرشو بکنید میتونه براتون تهیه بکنه و امکانات خوبی در اختیارتون قرار بده. بهترین و خوشمزه ترین گوشت رو میتونه قلبه‌گاه بهتون بده، به خاطر اینکه خیلی چرب و خیلی لذیذه، ولی از حد که بگذره یه مقدار کباب کوبیده‌تون بریده میشه و خب بو میگیره. شاید همون لحظه بو نگیره و تو سرو اول به مشکل نخورید، ولی اون کباب که معمولاً مخصوصا توی کانادا غذا میمونه فردا داغش بکنه. حالا شاید تو ایران خیلی هم مرسوم نباشه، ولی اینجا خب این کار رو خیلی راحت انجام میدن. اون بویی که فردا میده خیلی زیاده، به خاطر اینکه قلبه‌گاهتون زیاد بوده یا حالا چربیتون زیاد. anyway، ترکیب مخلوط گوشت گوسفندی و گوساله میتونه ترکیبش 60 به 40 باشه. 40% قلبه‌گاه استفاده بکنید، 60% سردست گوساله بگیرید. سردست گوساله گوشت تقریبا لخمه که شما چربیش رو از طریق قلبه‌گاه گوساله تأمین میکنید. برای نمک به ازای هر کیلو 12 گرم نمک، فکر میکنم تو ایران مقدار بیشتری نمک میزنن، 15 یا 18 میزنن. خب غلظت نمک ها فرق میکنه، یه نمک بیشتر شوره، یه نمک کم، ولی اینجا رو 12. 2 گرم فلفل سیاه میتونید بزنید. میتونید 1 گرم فلفل قرمز بزنید، 1 گرم فلفل سیاه. تکنیک من اینه، 1 گرم فلفل سیاه، 1 گرم فلفل قرمز. دلیلش هم اینه که خب فلفل سیاه میکنه دیگه. هر چقدر بیشتر استفاده بکنید گوشتتون رنگش طبیعتاً تیره تره، ولی تو فلفل قرمز نه، این اتفاق نمیافته. جوش شیرین استفاده میکنن، به ازای هر کیلو معمولاً نیم گرم جوش شیرین میریزن. زیاد توصیه نمیکنم، اگرم بکنید زیاد فرقی نمیکنه. جوش شیرین رو نیم گرم استفاده میکنن. سلام عرض ادب. جوش شیرین رو نیم گرم استفاده میکنن، ولی شما میتونید به جای جوش شیرین، تکنیک ما سینه مرغ استفاده کردنه. این که جوش شیرین خوبه یا بده رو من تایید نمی‌کنم، زیادم برام چیز نیست، زیادم مهم نیست که حالا، ولی به روایتی اصلا برای معده خوبه. حالا خوب یا بد بودنش رو ما خیلی راحت این رو با چیز تامین می‌کنیم، با سینه مرغ. به ازای هر کیلو 30 یا 40 یا 50 گرم تو شرایط چیز میتونید از سینه مرغ استفاده بکنید. قیمت سینه مرغ تقریبا با چیز یکیه، با گوشت گوساله، پس زیاد بیگ دیل نیست. 25% از تفاله پیاز استفاده بکنید. یعنی چی؟ یعنی شما 1 کیلو گوشت داری، 250 گرم باید تفاله بهش بزنی. پیازتون پیاز اسپانیش، پیاز سفید باشه، با پیاز قرمز نرید. پیاز هرچی تند و تیزتر باشه تایم بیشتری باید بهش استراحت بدید. اگر یه پیاز رو رنده کردین یا چرخ کردید و دیدید خیلی تیزه، از بوش اشک یا حالا آبی که بهتون در میاد خیلی شدید و زیاده، تایم زیادی باید بهش استراحت بدید، اون زهرش گرفته بشه. سوالی ندارید در موردش؟ من امروز چیزی که میخوام بهتون آموزش بدم کباب تمام گوساله است، به دلیل اینکه اینجا خب بوی کمتری داره، برای شما راحت تره و خیلی مجلسی پسندتره. گوشت گذاشتم جلوتون، زحمت بکشین، آماده بشین، دستکشتون رو بکنید، دستتون پیشبندتون رو بزنید که لباستون کثیف نشه با گوشتتون، چون کوبیده گرفتن خیلی داستان خودشو داره. با چه چاقویی باید کار بکنید؟ 100% با چاقوی ریز. 90% کارامون رو با چاقوی ریز انجام میدیم. 10% که کار مرغه با اون چاقو بزرگ است. پس چاقو بزرگه رو بذارید جلوی کارتون. بچه‌ها گوشت گوساله این سردست گوساله است. چربی خود گوشت، برای اینکه سردست نمیتونید چربیش رو مثل قلوه‌گاه
تنظیم بکنید خودتون، مجبورید اول چربی رو ازش جدا بکنید. برای اینکه 25% گوشتتون باید چربی باشه. روندتون چیزی که حاضر میکنید 20 تا 25%. الان چجوری میتونید تشخیص بدید؟ اولین کار اینه که این چربی رو ازش جدا بکنید. بندازید چاقو رو زیرش و به راحتی اینو ببرید. حالا یه مقدارم ازش اومد، ایتس اوکی. تا جایی که میتونید گوشت بهش کم باشه. به خاطر اینکه چرخ گوشت ما دهنه باریکی داره، گوشتا رو باید باریکش بکنید. بعد از اینکه چربیش رو گرفتین، اگر پوست یا دمار داشت حتما اون رو بگیرید، چون دمار توی چرخ گوشت چرخ نمیشه. ببینید الان این کات رو بعد از اینکه زدین، داخل گوشتتون رو نگاه بکنید. این خطوط رو میبینید حالت چربی داره، به اینا میگن لثه. اینا لثه های توی گوشته. از موقع دیدین کوبیده میخورید، یه چیزی میاد زیر دندونتون که قابل چیز نیست، قابل جویدن نیست، عین غضروف میمونه. این همونه. حالا بعضیا دوست دارن درش میارن، بعضی هم دوست دارن میذارن بمونه. طریقه در آوردنش، چاقو رو به بغل میگیرین، فشار میدین، پهن میکنید، سر میدید روی اون لثه که کاتش نکنید. گوشت باید کات بشه، گوشت باید در روش برداشته بشه. این دیگه تو حالتیه که دیگه شما خیلی میخواید گوشتتون خالص و خوب و کاتایی که من برای چرخ گوشتم لازم دارم دوستان انقدر باید باریک باشه. این کاتا انقدر باید باریک باشه که راحت توی چرخ گوشت بره. اوکی؟ این گوشت برای خورش عالیه. خب دوستان دقت بکنید، 2 تا پنجره چرخ گوشت ما داریم، کبریتی، نخودی. شما حتما باید پیازتون رو با دنده درشت چرخ بکنید. دلیلش هم اینه که اگر با دنده ریز بزنید همش میشه آب، در صورتی که خب باید یه مقدار گوشت به تنش باشه دیگه. اگر گونی برنج داشتید بریزیدش تو گونی برنج، اگر که نداشتین میتونید بریزیدش توی صافی و به راحتی استفاده بکنید. یه دستمال هم بچه‌ها برای من بیارید. نگاه کنید، این دونه رو باید بهتون بده. اوکی؟ سایز باید این باشه. اگر ریزتر باشه مقدار خیلی زیادیش تبدیل به آب میشه. این قسمت خیلی مهمه، مخصوصا اگر میخواین کار صنعتی و رستوران انجام بدین. به ازای هر کیلو گفتم که 12 گرم نمک، درسته؟ اگر فرض بگیریم که این 1 کیلوه، پس 12 گرم نمک رو به خود گوشت بزنید. لازم نیست بعد از چرخ کردنش بزنید. اوکی؟ 1 گرم فلفل قرمز، متشکرم، بزرگواری. 1 گرم فلفل قرمز، 1 گرم فلفل سیاه. تموم شد. هیچ چیز اضافه ای نداره، یعنی اصلا هیچ اضافه کاری لازم نیست انجام بدین. بعضیا دوست دارن سماق بزنن، یه مقدارم سماق بهش بزنید. اینا همینجا یه ماساژ بدین. این در شرایطیه که شما الان بخواین ازش استفاده بکنید. اگر همین الان نمیخواین استفاده بکنید، فقط نمک میزنید. اینو نخودیش میکنید پلاستیک فریزر. روش اصلی اینه. شما به هیچ عنوان از گوشت تازه، ولی یه جایی حالا رفتی گیر کردی میخوای سریع بزنی، همه چی رو الان بهش بزن. ولی اگر گیر نیستی و نمیخوای همین الان این کار رو بکنی، فقط نمک. بهترین روش و بهترین حالت این بیات کردن گوشته. نمک میزنی. متشکرم. مرسی نمیزج.
نمک میزنین و چرخش میکنین. چرخ نخودی بار اول. چرا بهتون گفتم چربی رو جدا بکنین؟ چون الان قدرت تشخیص دادید که چقدر چربی بهش بزنید. ولی وقتی قاطی باشه و کات بکنید دیگه متوجه نمیشید چقدر دارید میزنید. اگر این 1 کیلو باشه حتما ترازو بذارید کنار. اگر این 1 کیلو باشه به راحتی شما 200-250 گرم چربی میتونید بهش اضافه بکنید و خودتون دیگه تشخیص بدید دارید چی کار میکنید. این شد 1 کیلو 250 گرم. پس نمک و فلفلتون هم بر مبنای 1 کیلو 250 گرم داره. درسته؟ 25% بهش باید پیاز بزنید. 25% پیاز هم نمک و فلفل میخواد. درسته یا نه؟ اینو فراموش نکنید. این نکتهشه، چیز خیلی پیچیده‌ای هم نیست. ولی خیلی‌ها فراموش میکنن. خب این 250 گرم دقیقاً شما باید محاسبه بکنید که چقدر نمک و فلفل میخواد. حالا توی ابعاد کم شاید خودش نشون نده، ولی مثلا وقتی حجم کار میشه 50 کیلو 50 کیلو چقدر پیاز میخواد؟ یه چیزی اولش 15 کیلو، یه چیزی اولش مثلا 12 کیلو. 12 کیلو که نب بزنی به چیز به گوشت کاملا بدون نمک میشه. تموم شد رفت. پس نمک رو نیاز داره. گوشت و پیاز توتال محاسبه میشه برای نمک. حالا زمانی که این رو شما عجله ندارید و میتونید بیاتش بکنید و میذارید توی فریزر فقط نمک داره. درسته؟ بعد از اینکه از فریزر در میاد میذاریدش اینجا، این نمک و فلفل نداره. پیازتون هم نمک و فلفل نداره. به اندازه پیاز نمک اضافه میکنید، به اندازه مجموعش فلفل اضافه میکنید. that's it. تموم شد. یه همچین ترکیبی باید بهتون بده. همین الان چسبش رو میبینین؟ هنوز 2 بار دیگه جا داره برای چرخ شدن. این چه چسبی پیدا کرده. حالا من از گوشتی استفاده میکنم که بیات شده. فکر کنم 7 کیلو گوشت بود. درسته؟ این 7 کیلو گوشته بچه‌ها که یه ظرف بزرگتر فکر کنم لازم داره. اینم ببین. این 7 کیلو گوشته که ما قبلا فریزش کردیم، نخودی کردیم، فریز کردیم، نمک زدیم، بیاتش کردیم و کاملا آماده است. اینم 25% پیازه. 1 کیلو 750 گرم پیاز. این پیاز 12 گرم به ازای هر کیلو. یه چیزی هولوش 22 گرم نمک میخواد. این شد نمک پیاز. چقدر فلفل بزنم؟ 9 گرم قرمز، 9 گرم. دقیقاً چالنجش همینه که شما بدونید دارید چیکار میکنید. ترازو داری آقا؟ بلش کن. زدم اینو. در جریان باشید که حالا مثلا 9 گرم ما. من بیشتر با فلفل قرمز موافقم. اینکه رنگمو از دست ندم. یه بار الان ما نخودیش کردیم، یه بار دست دومشه. الان یه ماساژ ریز میدیم که قشنگ یک دست بشه. بار سوم آماده. اگه دقت بکنید گوشت و پیاز الان با هم داریم چرخ میکنیم. این خیلی مهمه. بعد از اینکه تو دست میگیرید متوجه میشید که دونه داره. این گوشت نیاز به چرخ داره. یه دوره دیگه میفرستمش خونه بخت. من فقط از گوشت بیات شده استفاده کردم که طعم واقعیش رو متوجه بشین چقدر فرق میکنه. از کارو بعد ببر. گوشت رو بده به من یا جان تو این گوشت رو بعد ببر. این گوشت رو بده به من اینجا، بذار اینجا. خیلی خوب. دوستان عزیز، این الان گوشتیه که حاضره. نیازی نیست توی چیز بذاریدش، یخچال بذارینش برای اینکه بیشتر چیز بشه، بیشتر آماده بشه. همین الان قابل استفاده است. فقط همیشه میخواین گوشت رو نگه دارین فشردش بکنید که تمام هوای توش از بین بره. هر چقدر هوای از بین بره این دیرتر فاسد میشه، دیرتر رنگش عوض میشه. یه چونه از اون چیزی که بهتون دادم به اندازه دستتون جدا بکنید، به اندازه‌ای که راحت تو دستتون بچرخه.
اولین کاری هم که میکنید دستتون رو بزنید به آب که نچسبه. دست‌ها همه به آبه. یکی از دستاتون، دست راستتون، حالا اگر با دست راست کار میکنید اینو تبدیلش بکنید به یه استوانه. توی دستتون بچرخونید، یکم ماساژ بدین، یه استوانه درست از توش در میاد. حتی روی میزم میتونید. واو، این دیگه گوشت نیست، خمیره. این چقدر راحت شکل میگیره، هم نرمه هم چسبنده است و به هیچ عنوان هم نمیریزه. خیلی خوب دوستان، دو حالت داریم برای سیخگیری. میتونید از بغل برید، میتونید از بالا بفرستینش رو. هر کدومو که راحت ترید. کدومو راحت ترین؟ بغل یا بالا؟ از بالا میرم. بالا فکر میکنم براتون راحت تر باشه. برای من فرقی نمیکنه. از داخل برین، به این حد که رسیدین نرید. نگاه کنید. نباید میرفتین. به این حالت که رسیدین، برای اینکه تازه دارید تجربه میکنید این کارو، یه کوچولو گوشت رو بچرخونید. نصف داخل نصف بیرون. گوشت رو که بچرخونید مابقیش رو هل بدین تو. گوشت میپیچه دور سیخ. میبینی؟ یه پیچ همون اولش میخوره. میتونه مفید باشه براتون برای اینکه چسبندگیش میره بالاتر. خب چقدر باید بریم داخل؟ 3 انگشت. بفرستینش به اندازه 3 انگشت تو، بیشتر نه. اوکی؟ حالا کافیه همون استوانه‌ای که در نظر داشتید توی کف دستتون رو 4 انگشت بسته کنار همدیگه، انگشت بالا آخر باز میشه. اینو فقط ماساژ نرم میدین. فکر بکنید رگ سیاتیکتون نباید فشار بدین. خیلی نرم و آروم فشار میدید میایید پایین. نمیخوام شما استوانه نمیکنید. میبینید پهن میشه. فکر کنید گرده. باید گرد اینو فشار بدین. بیارینش پایین. چندین بار این کارو تکرار بکنید. سیخو پشت و رو بکنید. نمیتونید از این ور کار بکنید. سیخو پشت و رو بکنید. بعد دستتون توی آب پهنش کردین خانم. نباید پهن بشه. باید حالت دایره داشته باشه. تا جایی که میتونید حالت دایره برید. زحمت بکشین. متعادل بودن سیختون رو خودتون چک کنید. یه سیخ خوب نباید سر تهش با هم دیگه فرق بکنه، یه جاش توپل باشه. اون جایی که توپل تره فشار بیشتر بذارید. فشار بیشتر وسط سیختون، فشار بیشتر. باید دستتون حالت گرد داشته باشه و زمانی که میزنید تمام 3 تا انگشتتون، فقط این انگشت اجازه باز باشه. اوکی؟ بعد فشاری که میدین حالت استوانه پیدا بکنه. حالا رسیدین به اینجا، دستتون رو بزنین تو آب، یه دست بکشین روش. گرد وای میسه و خیلی خوشگل. این آب دست چی کار میکنه بچه‌ها؟ کار اصلی که انجام میده رطوبت میده به کباب کوبیده. اوکی؟ میتونه این آب دست هم وجود نداشته باشه، ولی وقتی نیست کباب میچسبه به دستتون، رطوبتش کمه و همون مقدار سریعتر توی یخچال به فساد میرسه. هر چقدر رطوبتش بیشتر باشه، مدت زمان بیشتری برای شما تا آبش رو از دست بده طول میکشه و روی منقل بهتر میشه، جوسی تره. میریم واسه قسمت جذابش. بچه انگشت اجازه بالا. با کدوم یکی از انگشتاتون بند میندازید؟ با انگشت 60. اوکی؟ شما با انگشت دیگه این نباید کار بکنید برای بند انداختن. اینجا رو نگاه بکنید. این 2 تا انگشت فقط کار میکنن. کل دست بیکاره. فرض بگیرید که باید این 2 تا رو به هم بچسبونید. نگاه کنید. لطفاً این کار رو بکنید. نه این الان کجا رو من گرفتم؟ میبینین؟ تموم شد. این حالت باید کار بکنه. یه به اندازه 2 سانت فاصله میذارین و انگشت 60 رو فشار میدین. اصلا نترسین از فشارش. فشار بدید. اینو قرار بدید تو بند دومش و باید ببندین، گردش بکنید. ببینید باید گردش بکنید. این بسته بشه دورش. این باز نباید باشه. میبینید این شکلی، نه این شکلی. اوکی؟ حالا فشار بدین. نگاه کنید. خب من باید بیام این طرف یه دوری بین شما بزنم. برای اینکه این رو بچسبونید بچه‌ها نگاه کنید. وقتی این شکلی میشه شما حتما باید یه 2 انگشت بزنید. ببینید چجوری چسب پیدا میکنه. میچسبه. این دیگه نمیریزه. به خاطر اینکه اولش رو درست نرفتی، کاتش میکنی. این الان گرد نیست. استوانه شد دیگه.
درسته؟ تو اول باید اینو در بیاری. اگر این در نیاد بقیه‌اش داستان میشه. اینو نگاه کن. 2 سانت اول ول میکنی. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10 تیکه رو قطعش میکنی. اگه دوست داشته باشی میتونی یه دونه دیگه بزنی. خب مال شما قشنگتر از دوستمونه. تقریبا درسته. فقط گلش رو باید متوازن بزنی. نمیتونی اینجا داشته باشه و اینجا نداشته باشه. حالا من سعی میکنم این رو درستش بکنم که بهتر بشه. شما یه رد پایی انداختی. این گل ترسه. فشار ندادی. ببین صافش میکنی. ته کار رو میگیریم. 2 سانت ول میکنید. دست من رو نگاه کنید. فقط 2 تا انگشت کار میکنه. اصلا نباید به ترسی نه فشار دادنش. تشم میبریم. بالا تمیز، پایین تمیز. یه کباب خوب. مال شما خوبه. یه بدی داره. این کباب خشک میشه. هرچی تعداد گلش بیشتر باشه یه تعداد مشخصی داره گل. میخوام که این فاصله رو کمترش بکنی و فشار رو بیشتر لقمه درش بیاری. از پشت گل بزنی، فاصله هم این باشه. خوشحال شدیم که در خدمتتون بودیم با یه کلاس دیگه، یه روز دیگه. ممنون از اسپانسرمون. به امید روزهای آینده کلاس برگ، کلاس چنجه و تمام خورشته.